همه وسیله رو برداشتم. اینا تست کردم. یه دونه ماهی شکار کردیم و نتیجه ماهیگیری ما شد دست. از این کوه باید عبور کنیم. از اینجا دیگه باید با دست ببریم. واقعا وحشتناک بود. 3 کیلومتر کوه به سمت هرمزگان. سلام دوستان، روزتون بخیر. ما وسایل رو جمع کردیم اومدیم سمت اسکله بنود ببینیم موفق میشیم ما شکار کنیم یا نه. ایشون هم آقای صیاد هستن. پنبه رو اینجوری ریشش میکنیم. خمیر پنبه بکنم باید ظرف میآوردم. نمکم بزن. باشه خب داخل دهن ماهی جا نمیشه. ما یه دونه ماهی شکار کردیم، البته نه با نیزه و با قلاب، با قایق. بله ماهی اسمش چیه؟ ماهی شهری فکر کنم گفت. شعری. شعری شهری داره. قیافه جالبی هم داره. یه ماهی داد بهمون گفت کباب کنیم سرخ کنیم بخوریم. دمش گرم. حالا ما ماهی صید نکردیم، ماهی دستمون شد. باشیم بریم زیاد دیر نکنیم دیگه، ظهر. خب متاسفانه چیزی دشت نکردیم. البته یه ماهی دشت کردیم که اونم خودمون نگرفتیم. نتیجه ماهیگیری ما شد دست آسیب دیده من که الان یه چالش بزرگی هم محسوب میشه، چون برای دوچرخه سواری و گرفتن فرمان خیلی سخت میشه. حالا پام آسیب دیده، یه طرف شلوارم پاره شده و نمیدونم چطوری این گردن رو باید رد کنیم. گردنده رو میبینین دوستان؟ اونجا رو باید بریم بالا. از این کوه باید عبور کنیم. از اینجا دیگه باید با دست ببریم. بچه ما بریم کوه کامل بریم بالا. خیلی سربالایی تیزی داره. بیا زیگزاگی بیا.
موفق شدیم. خیلی سخت بود واقعا. 3 کیلومتر کوه. یه کلاتو باید محکم بگیری باد نبره. کلاه منم باد برد، محکم نگرفتم. کل این مسیر رو شب اومدیم ها. رکاب میزنیم به سمت هرمزگان، به سمت پارسیان. خب اینجا هم روستای خره. امروز هم فکر کنم تو استان بوشهر موندنیم، اینجوری که معلومه. الان تو آخرین نقطه استان بوشهر هستیم، روستای خره. و این قسمت حالا خیلی سرسبزه، خیلی دیدنیه، مخصوصا بعد روستا این تیکه‌ای که وارد استان هرمزگان میشیم. گفتیم همینجوری مسیر رو ادامه بدیم، جایی نمیرسیم که حالا مثلا امکانات خاصی داشته باشه، پارکی چیزی توی نقشه ندیدیم. حالا دست منم چون زخمی شده درد میکنه، امروز هم کلی چالش داشتیم، گفتیم بیایم همین روستا یه مسجدی جایی پیدا کنیم، مستقر بشیم و پاورا رو بذاریم شارژ بشه. تونستیم یه جایی هم پیدا کنیم برای استحمام و امشب هم موندنی بشیم. فردا را بیافتیم سمت پارسیان، وارد استان هرمزگان، یعنی سومین استان توی این در واقع برنامه رکاب زنی حساب میشه. وارد استان هرمزگان بشیم و مسیر رو پیش بریم به سمت سلام. خوبی؟ سلام عزیزم. سلام. خب الان منتظریم توی این مسجد، روبروی این مسجد دوچرخه رو گذاشتیم، منتظریم مسئولش بیاد و ازش اجازه بگیریم. دیگه غروب هم نزدیک، الان میان دیگه نماز بخونن، اجازه بگیریم ببینیم چی پیش میاد. امروز هم اینجوری گذشت و پر از چالش و یه جورایی بیشتر سختی و رنج تحمل کردیم. امروز زخمی شدم، افتادم، بعد بیشتر ناکامی نصیب ما شد. خب اینم از چالش های سفر با دوچرخه است و همیشه همه چی خوب پیش نمیره. فردا این مسیر رو پیش بریم، این مسیر سرسبزی پیش رومون داریم. با ما همراه باشید، منتظر فیلم های بعدی باشید. امیدوارم که هر جا که هستین حال دلتون خوب باشه. شما حرفی نداری؟ خستم. واقعا خسته شدی یا؟ یه سربالایی به شدت تیز بود. انشالله که فردا حالا مسیر هموار باشه، زیاد سربالایی نداشته باشین. انشالله. فعلا خدا نگهدار.